و ثبت رکورد جدید اروپایی ورزشکار جنوب غرب استان تهران موفق شد با توپ بسکتبال و لباس آتش نشانی روی خودروی بالابر آتش نشانی در حال حرکت رکورد جدیدی ثبت کند. ثبت رکوردی دیگه از رکورددار اروپایی جنوب غرب استان تهران. این بار رکوردی متفاوت با رکوردهای پیشین و در زادگاه خودش شهرستان محلات. آریان صدری هستم. خدا رو شکر امروز تونستم با لباس مقدس آتش نشانی و توپ بسکتبال روی ماشین آتش نشانی در حال حرکت مسافت 1000 متر و یعنی 1 کیلومتر رو روپایی بزنم. من اصالتا محلاتی هستم و محلات به دنیا اومدم. تصمیم گرفتم که یه رکوردم تو شهرستان خودم بزنم تا پیش زمینه‌ای بشه برای رکوردهای آینده. این ورزشکار رکورد خودش رو در بوستان کوهنورد شهر محلات و با حضور و نظارت کامل نمایندگان هیئت ورزش‌های همگانی این شهرستان به ثبت رسوند. آریان صدری محلاتی تونستن در مسافت 1 کیلومتر و 50 متر به تایم 14 دقیقه و 15 ثانیه و 18 صدم ثانیه به تعداد 1809 عدد روپایی در حالی که ماشین آتش نشانی در حال حرکت بود و ایشون در روی بالابر ماشین آتش نشانی در حال حرکت بودن به ثمر رسوندن. به باور آتش نشانان که در بحران‌ها امدادرسانی می‌کنند، ثبت این رکورد در چنین شرایطی دشواری‌های خاصی داره. خیلی خوشحال هستم که آریان جان تونست که روی ماشین آتش نشانی که با توجه به حجمی که ماشین داره، تکونای سنگینی داره و با لباس آتش نشانی که وزنی بالای حدود 5 کیلو داره و با توپ بسکتبال تونست این رکورد رو به ثبت رسونه که یک کار بسیار مشکلی راه رفتن و ایستادن روی ماشین در حال حرکت خودش کار سختیه، چه اینکه بخوای باش روپایی هم بزنی. این ورزشکار پیش از این هم با ثبت رکورد دیگه‌ای در رباط کریم ارادت و علاقمندی خودش رو به آتش نشانان نشون داده. رکورد اولم توی شهرستان رباط کریم بود که با لباس آتش نشانی بود و توپ فوتبال و حرکت رو به عقب از بین 50 تومانه توی 1 ساعت تونستم 3640 تا روپایی بزنم. خواستم یه ارادت و عرض ادبی به آتش نشانی عزیز کشورمون داشته باشم. رکورد دومم توی برج آزادی بود. تونستم بیشترین تعداد روپایی با توپ بسکتبال رو توی 1 دقیقه ثبت کنم به تعداد 155 تا. جامعه ورزشکاران محلات از جمله هیئت موتورسواران و اتومبیلرانی این شهرستان در طول مسافت 1000 متری ثبت این رکورد همراه این ورزشکار بودند. تصاویر و مستندات رکورد این ورزشکار علاوه بر ثبت در کتاب رکوردهای ملی کشورمون به سازمان ثبت رکوردهای جهانی گینس ارسال میشه تا به عنوان افتخاری جدید برای ایران و ایرانی در ابتدای سال جدید به ثبت برسه. سید حسین صدری، خبرگزاری صدا و سیما.